روزتون خوش دوستان عزیز، خوش اومدید به کانال من مریدات انبافتنی. امروز قراره با هم بافت این ژاکت بسیار زیبا رو داشته باشیم که بافت ما ببینید به این تمیزی در اومده. حتی درز کار رو ببینید به چه شیکی هستش. کار ما از قسمت پشت شروع میشه، بافت انجام میشه میاد بالا و بعد از یه جهت بدون اینکه نخ رو کات کنیم جلوی کار رو میبافیم میایم تو پایین. بعد اتصالمون از این قسمت نخ هستش، دوباره قسمت جلو رو میبافیم، آستین ها هم تکی بافته میشه و بعد حالا نشون میدم در تصویر به چه شکلی بافت درس ها رو ما میبافیم که در ابتدا این قسمت بافته میشه درس و بعد از اینجا از این قسمت پایین درز کار رو میگیریم و میریم قسمت آستین به این شیکی و تمیزی و در انتهای کار بافت یقه. فوق‌العاده بافت ساده ای داره. من برای سایز 38-40 10 تا تقریبا 10 تا کانوا برده. بریم با هم بافتش رو انجام بدیم. چون متراژ بافت کانوامون کمه، 65 متره، 600 در واقع 50 متر. برای این کت کوتاه، من کوتاه در نظر گرفتم، کانوا برده. بریم ببافیمش. برای بافت این ژاکت من دارم از کانوای اتروفیل رابیت استفاده میکنم که کالرش رو اگر بخواین 70719 و این که گفته با قلاب 9 تا 10 که من با قلاب شماره 8 این کار رو انجام میدم. با قلاب شماره 8 میبافم و این که 100 گرمه 65 متر هستش. خب در ابتدای کار ببینید من یک مقداری اینجا بافتم به این شکل به اندازه اون قسمتی که بزرگتر هست، برجسته هست. حالا دور سینه هستش، دور شکم هستش، یا اگر میخواین پایین بیارید روی باسن بیارید، دور باسن اگر بزرگتره اون رو مرجع خودتون قرار بدید. و ببخشید دور رو که اندازه گرفتید تقسیم بر 2 میکنید، میشه قسمت پشت کار. من الان دارم قسمت پشت رو میبافم و یه مقدار گشادتر بگیرید چون این حالت کت داره و اینکه باید حتما زیرش یه پلیوری چیزی بپوشید، پس یه مقداری آزادتر بگیرید. یه 2 سانت تا 3 سانت، باز بستگی به این داره که چقدر بخواین گشادی کارتون باشه. میام به اون سانتی که در نظر دارم، ببینید من 56 سانت برای این پشت در نظر گرفتم برای سایز 38 تا 40. میام به این شکل یه گره میزنم، شروع میکنم به اون سانتی که میخوام زنجیره میزنم. پس به این شکل. حالا من در یک حد کم فرض رو بر این میذاریم که ما به اون حد نصاب رسیدیم. میام 2 تا زنجیره میزنم. میخوایم پایه های متوسط ببافیم. ببینید این کانوا جوریه که شما فقط حواستون باشه که زنجیره هایی که زدین صاف باشه. جوری هستش که با دیدن نیست، با لمس کردنه. ببینید الان این قسمت با لمس باید متوجه بشید. میرم داخل و پایه متوسط میبافم. دوباره میرم داخل بعدی. ببینید این رو بافتم، پس میام اینجا، میرم داخل بعدی و یک پایه متوسط. حتما بشمرید دارید میبافید که پایه ای رو جا نذارید، یا زنجیره که الان زدید. ببینید الان اینجا من با دستم بگیرم، میبینید؟ پس میرم داخل بعدی. داخل بعدی میشه اینجا، میرم این قسمت و در میارم بیرون و پایه متوسط رو میبافم.
دوباره الان اینجاست، میرسم این قسمت، میام اینجا و پایه متوسط رو میبافم. میبینید؟ دوباره ببینید اینجا میام این قسمت، زنجیره آخر و پایه متوسطم رو میبافم. هر تعداد زنجیره که زده بودید باید به همون تعداد پایه متوسط ببافید. دوباره میام 2 تا زنجیره میزنم، کار رو برمیگردونم. این زنجیره که این قسمت هستش، ببینید الان اینجا میام و پایه متوسط رو میبافم. دوباره میخوام برم رو پایه بعدی، پس باز دوباره میشمرم. حتما نگاه کنید، میام اینجا و پایه متوسط رو میبافم. دوباره میام اینجا، پایه متوسط رو میبافم. به همین ترتیب تا هر ارتفاعی که خواستید به همین شکل بافت رو انجام میدیم. ببینید الان اینجا، یعنی تماما باید بافت رو احساس بکنید. الان میرسم این قسمت، پس میام اینجا، پایه آخر رو میبافم. دوباره میام 2 تا زنجیره میزنم، کار رو برمیگردونم، میام اینجا به این شکل میگیرم و میبافم. دوباره میام اینجا، به همین ترتیب ادامه میدم. ببینید الان من برای پشت این کتم 42 تا زنجیره زدم، پس من 42 تا پایه به حالت رفت و برگشت دارم انجام میدم. من به اون سانتی که میخوام میبافم، یعنی کل پشت رو کامل میبافم و بعد برمیگردم ادامه کار رو بهتون میگم. خب ببینید دوستان، این پشت کار بود. من پشت کار رو به اون اندازه‌ای که خواستم بافتم. این هم الان قسمت جلوی کار، یه سمت رو بافتم بدون اینکه نخ رو کات بکنم. ببینید مارکر رو گذاشتم که رج اول قسمت جلوی کارم از اینجا شروع میشه. 16 تا رو بافتم به این شکل، رفت و برگشت تا برسه به این اندازه پایین پشت کار. حالا میام از اینجا 8 تا رو نمی بافم، دوباره میام 16 تا رو از اینجا سر میندازم، نخم رو بس میکنم و میبافم. در واقع 42 تا زنجیره ما برای پشت کار داشتیم. 8 تا دونه رو که ما از این وسط در نظر نگیریم، 8 تا از 42 کم بکنیم، اینجا پس میشه 16 تا، اینجا میشه 16 تا که میشه 32 تا. پس من حالا این قسمت رو بهتون نشون میدم که چجوری نخ رو بس میکنم. بچه ها من اصلاح میکنم، به جای 16 تا باید 17 تا دونه، چون 17 و 17 میشه 34، 34 و 8 تا وسط میشه 42. من گفتم 16، اشتباه گفتم. حالا الان از اینجا میشمرم 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 و 17. میام نخم رو از اینجا وارد میکنم. نخم رو به این شکل یه مقدار میکشم، 2 تا زنجیره میزنم و همینجا دوباره میام 1 پایه متوسط میام بافم. میشمرم، این الان میشه اولی، میرم روی دومی، میرم روی سومی، دوباره ببینید با لمس 4 5 6 میبافم 17 تا رو. خب من بافت رو انجام دادم، میام 2 تا زنجیره میزنم، دوباره کار رو برمیگردونم،
میام همینجا دوباره یک پایه متوسط، دوباره میرم روی بعدی، یک پایه متوسط، دوباره روی بعدی، یک پایه متوسط. به این ترتیب مثل این قسمت که مارکر رو بذارید که بدونید از کجا جلوی کار رو بافتید. به همین شکلی رفت و برگشت به همون تعدادی رو که پشت بافتم، به همون تعداد رج این قسمت رو هم میبافم. من 28 رج بافتم، پس 28 رج هم این قسمت ادامه میدم. خب ببینید دوستان، من این سمت رو کامل بافتم از قسمت پشت، چون اینجا درزش مشخصه. البته یعنی که پشت جلو نداره، ولی یه سمت رو وقتی میبافید دیگه اون قسمت میشه قسمت پشت کارتون. حالا برای این قسمت ببینید اینجا پشت بود و این قسمت هم که جلوی کارم هستش که برمیگرده به این صورت میشه، به این حالت برمیگرده. این که آستینه، قسمت جلوی کار. خب حالا اومدم آستین رو من 30 تا زنجیره زدم، این رو همینطور بافتم به اون اندازه‌ای که دلم خواسته قد کارم باشه. بعد اومدم حالا بدون اینکه این نخ رو کات بکنم، این قسمت هستش، ببینید اومدم این قسمت پشت کاره، این قسمت جلوی کار، وسط که این قسمت مارکر رو گذاشته بودیم برای نشانی که از قسمت جلو کجا شروع میشه. میام وسط این آستین رو پیدا میکنم، 15 تا این قسمت میشه، 15 تا این قسمت. پس 15 تا رو که شمردم میام مارکر رو به این ابتدای این قسمت وصل میکنم، این قسمت رو، این درز رو میبافم، اینجا رو هم میبافم و باز برمیگردم بهتون ادامه کار رو نشون میدم. خب حالا اتصالش هم بهتون بگم چطوریه. میام طبق اون قسمت از اینجا میشمرم 1 2 3، خب ببینم کجا، 4 5 6 و 7، یعنی این قسمت باید وصل بکنم. میام به این شکل میگیرم و یک پایه کوتاه میزنم، دوباره میرم روی بعدی، با حالت لمس میتونید پیدا بکنید و پایه کوتاه، دوباره میرم روی سومی، میام این قسمت به این شکل، دوباره به این حالت پای کوتاه میزنم تا این قسمت و نخم رو کات میکنم. خب ببینید این قسمت رو که گفتم کامل کردم، آستین ها رو انداختم روی قسمت جلو. حالا من اومدم الان این قسمت جلو رو آوردم اینجا. حالا باید این قسمت رو درز رو به این شکل بدوزم، بیام این قسمت درز آستین رو هم به این شکل سر هم بدوزم که دیگه نخم رو هی نخوام اتصال بدم یا هی قطع کنم. مثلا اینجا میتونستم این کار رو انجام بدم، ولی چون این قسمت باقی میمون تمیزتر به این شکل در میاد که من از اینجا دوخت رو به این شکل، همونطور که آستین رو گفتم به همین شکل این دوخت رو هم انجام میدم برمیگردم. خب ببینید من درزها رو دوختم، این قسمت آستین، این هم این سمتش، این آستین رو، این درز کنار رو، همه رو من بافت رو انجام دادم. حالا بریم برای یقه. شما هم میتونید به صورت ساده استفاده کنید، هم اگر دوست داشتید برای یقه من 6 تا اینجا بین 5 تا 6 تا میتونید جا بذارید. این قسمت هم قسمت جلو هم همینطور، اینم که 8 تای پشت هستش. حالا ما به این شکل باید به اون اندازه‌ای که دور یقه رو میخوایم بافت رو انجام بدیم. خب ببینید من از همین قسمت نخ رو وارد میکنم، 2 تا زنجیره میزنم و میام همینجا شروع میکنم باز به زدن پایه متوسط. این الان یکی، دوباره میام اینجا
2 تا، دوباره میام لمس میکنم، این میشه 3 تا، دوباره لمس میکنم میشه 4 تا. به همین شکل میبافم. ببینید این الان 4، این الان میشه 5، اینجا میشه 6. حالا میرم روی یقه پشت 8 تایی که داشتم میبافم. به همین ترتیب ادامه میدم تا این قسمت. دوباره برمیگردم، دوباره این قسمت رو میبافم. حالا باز اینجا رو بهتون نشون میدم. پس من این قسمت رو هم میبافم، برمیگردم. به انتهای رج رسیدم. میام حالا دوباره 2 تا زنجیره میزنم، کارمو برمیگردونم. دوباره میام همینجا یک پایه متوسط، دوباره پایه متوسط. به همین ترتیب ادامه میدم. هر چند رجی که دوست دارم این لبه کارم برگرده. پس من میبافم، انتهای کار رو بهتون نشون میدم.